يلا. السلام عليكم. سلام آقای بشیر، خوبین؟ خوبی خوبه؟ قربونت سلامتی؟ قربونت. خاله خوبین؟ خوبه؟ خاله خوبین؟ سلامتی؟ عزیز. الناز الان مادرت بله چردیه؟ ها؟ قربونت عزیزم چرت. قربونت برم. خب. ها. باش هر جور راحتی. خب. الان دیدی مادرش از واسه خمونه دوست نداره. حالا جریخه تاوری سون با دست در انا زيتش مكون دست در نکنم الاس نه پایسا بهتری آره نگاه زنم بچش دست در نکنم نه این ساعت ما دست در نکنم یارش من الاس چیه الاس؟ چیه؟ امیره؟ اسمش امیره ها؟ همون یارش میکنم بتا بخواست همون بریش دست در نکنم سر من خدایی تعریف اختیار دست در نکنم یا الاس بریم بخیر الاس بریم نظر صرفه بشین نه نه شغلی کاری که از تجربی بهش پسش می آشه خوشگله راش سپر خوشگله چه بی و ماشینه رو بسیش نه می چند وقتی چه برو فرا چون می رفتم بی کار چرمسی غذا نامناسب بی غذا خوب می خورم اوه بعضا باید شیرال باید غذا بخری باید چی بخری نه خوده فردا و آردی بود باید دست پیشا دارستی دست دنه یا کنه چی خوشگی دارستی حالا هر چی جازو داریم کتاب سنو نه دست دنه نه کنه هر چی میگم دست یکی چی فرماشتی همون بیت اون بسش انه خوستی ها یکی بیجوری بیش یکی بیجوری فریاشتی بیش انه خوستی دست دنه کنه بکی داری بسانی بادم سودا بیا مامان بتاو بوشی بابو اشرو جانم نوش جون بفرمایید بفرم بیا سلام که همش بیان اوکی آب دیست بشه بشه تاوی تو بسه مجوستی نه نشی نه داشتشی نه چقدر نازه بچهش یه پوشاش یه تی داستی هسته خوشیا دیرستش زخم بیه نازیو تو هم نمیشینی الاس تنبه الاس الان دورو بخر رو بیو الاس هم تیمانه دیگه راحت بگیر آها باشه مطمئن بیا آقا من رفتم نوش جون بفرم دست دنه باش بیا اینا بس شما هم ببینه در این ریگه الان نبامانتی الان ندویتی تنها بریم باش تنبه باش دویتی ندویتی شاش ناسامه شد نشه بیانونی دویشی ندویشی آقا فیلم مردار ببینیم ببشیم ایلا الاس بیا بشین پا الاس بیا دون بخر رو دو تیمه بشین دو تیمه ها ببینی ها آقا فیلم مردار تند فرمان باید باش روز ما بفرم نه دست دانه کنه خالی ترکی دست دانه کن باش نمام نظام کنی
Dice que le hizo maluce, de Cris maluce. Oh, شو يكلي جريوه. Cris maluce. خیلی ممنون. بتازم شو کنم نه خونده شو دست دادن پیشی دست دادن آیشی دست در نکن. قربونت عزیز. باش زروری بکنه اما زروری بکنه چشم. آقای فیلم رفتم جان. باش خواهش کنم از دست در نکنه ببخش موضوعم تو بیم. عزیز. امیرو کجا داری؟ ها گفت نشه. ماما بله عزیز کنم بله عزیز خواست بودید دارم این مغازه سنوس ناز بیا برای ماما الان بدارم مثلا شیر خوشگه و پوشاله یاری ندن نه حتما نشونم خصوصیش که نادالی باش اون سکر آفرات رو تابرم چشم. الان زدارم این اصلا نمه مانته دا معلوم نیم مانته والا دا تاب نیم نه نمگو. الان یه بغل ما ایش صبر بابی نمسکن میتارم خاله با اجازه. بشر باش خیلی باش کن. باش رو خواهد دست دادن نکنه باش نه برای سوال میشه اون طرف هم برای الان روستای چخمرم فاصلهش خیلی زیاده یه 20 کیلومتری هستی بعد شناسنامه ایدن ما نه فکر نکنم این آدمجا خوبی نیست چون خواهد شناسنامه برنه سه بغلی گوی باشو حرف بزنیم ولی گوی پدر شما با هر شما آموتن خب با خوب نبیدن یعنی مثلا مشکل شو باتسنه نه ولی تو شو چون مزه لیوان تقصیر تنه ای کاری چسی تو شما سه مقصری دورین یعنی الان من هم باشو صحبتی کنم بگم شناسنامه ما لازم داریم حالا خود رو باز صحبت کم نیدونه دیگه نه من نیام داخل فقط یا مشکلی نیست ولی همین سمت بگم تا روزی چی ثابت نکنیم ما داشتیم ما چند ماده دیمیتیم بسنبیم حالا یه روز طول بچشه یه ساعت طول بچشه ما نیتیم بسنه بیم دست شما بریم باش حالا الاز مثلا به تیگه مادر اینا ولی مثلا الاز بیدن بچه سنی ناره چه مثلا بخواد درست ثابت تشخیص بده از لحاظ قانونی حق بهتون نیا نه اونم درست از لحاظ قانونی می باید مطمئن بگم چون خب خیالم راحت بود شناسنامه رو سیکنم بگم ها مادر شده انشالله الناز ایدین تیورس را حالا خود باش حرف بزن من ایدونه دیانه چشم نمارنتش رو شما ده نیخواد این داخله نه باشه صحبتی کنم باش یه جریانی بگم با شناسنامه شده الان اصلی بچه تو هرچی لازم دارین بگو تا بسونم حالا تو باید بسونم سیش یه شیر خشکی بی زحمت هایی ببسونید ها با یه بس پوشاک چشم هرچی خیلی بگم سونسه که نداره دوشوی جیگه است یه درمونگاه پایینه خواهم حالا هر وقتی های نشده اتفاقی به چه در سرما خورده ای مثلا چیز جزئی بخون بود تا بیام تو پایین اصلا احساس شد خجالتی ها شر نکنیم آیشاله خیره کنم؟ الان برم یه شی خوشگی بسنوسی بزن باش رای روستا تو گفتی اون طرف ببرن درسته؟ یعنی بعد شیرخوش بسونو دور بزنم؟ باش الان شیرخوش واضح تری مثل اینا داره درمونگاه پایینه داروخونه هم داره شیرخوش که مثل چیزی ها داره زینا This is a
کن در موقع ایرانه تمام راه شیر خوش که بسونه آسیبت زد باشه دست در نکن خوش که چه بسونه می‌کنیم با آسیبت زد ما ها نان یک باشه لا سخت تام افراد شما سخت تو چش میدوی ناز ماما بشین پالت خوش که مادر یا حالا بیننن ایشی خوش کنن دست در نکن بفرم باشه این سانسی تو دست در نکن باش تا درست کنم برمش حالا هر وقت تموم چه یا مثلا نزدیک تمومی حتما هم بگو باشه دست در نکن ولی پوشتاش به چگونه ناش بعد داخل مغازه هل بسونوسید بالای سونوسید تو علاج نرانم پر نیست میخواه خود نیست نه سونوسید به چگونه داره چیزی دیگه نمیشه چی درد باشه گرمنی میره خوی نه بیدار رو بی مامانی بخری مامانی نیست بابا نیست برم ده گرمنی ایران شاعر زیاد زندگی کردن قصانه اونیشون رو خراب کردن رفتن آدونم کمانی شد داخلی چیشون خوب رو ما میرم چه زانه هاشتون ولی شما همین مسیر می رفتیم شراب باید چه با همون رو با همین کفیت زیادی آنم باید چه شنو من ده همین پیاده بودم من می خرابش خورم سبزی کارو پای ماشین رام سیب شهر از روزی به بعد زاده خیلی خطرناک شد قبل پایین یه بار رفتم زیر روستا اوور ولی اوورتر دی نرفتم نه مواظب بود زاده زیاد خوب نیستم ولی از زیر به بعد یه بار زادش خطرناک شد چون باید بریم پایین خانم بخش زیاد سوال توی پرسم نه سرده بعد گفتنی پدر شاهد عموتی بود درسته؟ بعد الان مثلا شما جریان اتفاق تو هسته پدرت مثلا نگاه که با مثلا بچم کرونه پدرت مادرت پدر مادر من 2 سال هم چه دستم داخلی 2 سال دیمو امون بزرگ جو بیرون بعدن یعنی هم پدرت هم مادرت ها؟ داخلی 2 سال بیرون یعنی شما خواهری برادر هیچی هم نوریم؟ نه همه تاج فرزن بیرون 2 سال میشه یعنی تی عمود بزرگ جو بلیه؟ ها تیمون بزرگ جو بیرون ده بخاطر میشه تقشون جو کو بیرون بعد
باید شکر خون کنیم دوا کن خوش از دوا شد خیلی اسم سوالی که مثلا پدر مادر داشت رفته دیشو تازون تاز شدن بخشی اون اسم کسی نبراشت می و دم دفاعی چه زیدوش کسی نداشت اون وضعیت واقعا خیلی بده ناز بشه مامان لازم بشه مادر از روزی که الناز گم کردی اینطوریه بیا نشه چشون چرمام شاد برمه اونه بردم شاد برده بودش نه بعد حرفی یعنی احتمالش هست؟ تفریح زیادی ها رو مواد مصرفی که نه مواد مصرفی یعنی بعد هیچ الناز گم کردین ایده مثلا لباس تمیز پوشی خیلی به خوشی رسی همیشه مثلا باشه دوشه بود وسیله سیسیشون لباس سیسیشون الان همون داخل روستا چه بوینی میشن نورنه فکر کنم همون رو الان میرم زای نیر رفت فقط رفیقش یادش بیکارا شب نشینی و این کاری نه انجام میده از شوهرت مصیزی مصرفی چی؟ نه شوهر کم استفاده نیچه چیزی درست الان مطابقم از نزدیک بینیم شو اسمونم چون واقعا هرچی ما جلوتری ریم هرچی شما رو بیشتر اشناسیم واقعا متوجه بود چه واقعا شرایط سختی داریم واقعا همون مردم منطقه خوشمن شرایط سختی مثلا این موضوع پیچیده بود سیما مثلا شما پدر مادر نهوری مثلا یه لازم به ما گفتن او بردشه با داخل رودخونه غرق و بیره ولی مثلا الان این حرف ایزه مثلا واقعا بخون چیز بوده اون منطقه هم خوش زیاده امکانات نداره چه بخوام بگم همشون مثلا مردم عادیه مردمی که فقیرن مردم نماره باشو صحبت کنیم انشالله دست درمه حالا فقط ایبون و شما گو چه نه شما نه اصلا حرفی در ماه شما نیزنم اصلا کار با شما داخل ماشین بشینید تا ما برم بگم روستای پایینه هدیر زندگی کنی شو؟ نه زیاد به خاطر اوتر یعنی بازم بعد برم؟ حالا هر وقت رسیدیم خونستونی گفت رسیدم جنو ناز ما وصلت خیلی میرم نم غلط ها نم غلط نم غلط کاکا بشین ولی سارزونی بشین راضي الموسيقى دامشقة تونس بقولي سيشقة لا خوب بعضهم من السنة من سبايم خصوصا من السبايم تقبل شو ليش برام Kakasını? Amiru? Datan mana? Mana? Data tisu. Data tisu. والا بخشین یه سوال شخصی بید
می‌ذارم اسم خوناسیمو بگوین. اسم معنازه. بخش باز پرونو رسیم. نه خواهش کنید سر. Mana kalau ازا پسرتون امیر ها؟ ها. جون آوانی. اینا بشین. ما یه چی بریم بدورم. بریم برجاش نبریم. بریم بانتینی. خیلی. روستایشون بالای روستایشون همین پایین تره. آینه چون بالایی نیست نه؟ نه. بعد زریان ایرسه نه ایدو جمع صده. من سر بزنه. آینه نیست اساسی میرگاه برها چون چه ایره او زیاده آبشار داره. آن بشنفتم یه اطراف صد سوزی داره همینه. سلامتی بگن دستگاه وسیله میرسه ببخش آقای گم اسمتون چنه؟ ما اسمم علیه آقا علی اسم مامان تو چنه پر؟ مادر ما هم اسمش شتایونه مادر زن خوبی برای حفظش کنیم مثلا آقای گم با او خانواده چه آشنایی داشتیم؟ با کدوم ها با هم که با همین چه دیروز متشون بیرون ما وکیلشونو کارشون انجام کار قانونیشونه بعد اعلان زن گروه پیدا کردیم الان شما نه همه روستا چون زندگی کنی به درجه داخل روستا بی بعد به خاطر همین درجه ما رفتیم یه با مردم رفتیم به این جوش درست شد دیان شدن بعد به صورت اتفاقی اعلان زد داخل پایین روستا دارن داخل جنگل دیگه اصلا داخل روستا هم نمید یعنی تو مثلا تو اعلان زور پیدا بیست برای رو سیخ من سواله من آنلاین در روش پیدا شد شما اگه 2 ماه کن بشید اصلا موضوع پیچیده ایه امیر دنیا متعال دمای دو 20 روزه در فرستگی تو بریم ولی قبلش پول بیره اجازه چی بیره دو بیره رفتم داخل زایشگاه بعد همون تی خانواده شوهر هم بید اومد از زایشگاه چون ما در اون مهمونمون گفتم تا الناز کورس الناز چرا میچه الناز آورده ولی ما باور نشون میکنه یه این وسط زریانی هست بعد همین الان خود هم ریپورتش کنی بازم میگن که آورده شد نه اصلا اسم الیاس نمیدونم شما پیدا شد مثلا اسم هم به شما دیگه باش صحبت خونه تو به همین نزدیکه یه خورده همون پایین تره یا خونه کشکلوی هست دم همون تو هر چه گفتن الناز آبو آوردش داخلی آب بزرگ یا چیره یعنی گفتن اومد این آوردش ها آوردش تاره بردش آب ایران پایی بریه نونو اشناسی ایرانه بعد الان با کو طرف برم؟ به این طرف بزنم این سمت بالا ها؟ این طرف راستی روستایده و بالایی این شما روستا پایین تر هم هست ها؟ ما همین روستایی چیرنه یه دست تابستان برتر هستی خیلی جالبه کاری طرفا نومندی الان در پاییز چطوریه؟ بهارش مشکل تره این سرسبز ها؟ شو کرده جای میرد
خاطر همین صد سوزی یه میان چی مونده باید رسیدگی میکنن طرز آبزویی هم الان دیگه همین روستا درسته؟ درست نگاه میرم باشو صحبتی کنم با خانواده شوهرت صحبتی کنم با زبون خوش نشناسنامه نیدن و بینم اصلا شما پیاده نبود مواظب به لازم پیاده نبود بیا ناز خواب بروشه دخمه پیاده نیم نجه خمه بونن شهر پای کنن داخل ماشین پیشین چیزی نیدونم ما آقای اپراتور برای همینه اصلا با اون هر کسی نمیزنیم با اون بالا برم بالاتر بالا بریم برم بالاتر یعنی در هر زاویه بگید تا مواستم روستا با صفایی هم ببین دوستاش خیلی هستم زحمت میدید اطراف هستیم همه اطراف ها جایی که ماشین رو توی حساب کنید خلاص خانم لا خدا شکر نه اونشو همین پایینه یه در آب رنجی یعنی همین لب رو اویا تو باشه در لای آب ما این رنجه. پیش رو باید صحبتی کنیم شما داخل ماشین بنشین مواظب به سیلی همون تا ما بید بره علی خوبی؟ بفرم يلا هلا مفهمش فهمم مزاحم تو ببخشید سوال باید داشتم تعمیرات کنید ایشوره دانش میدان سری چند دوری بسیار کنه نه بعد ببخشید یه شخصی یه خانوم اسم فرما شماش دوست کیه؟ اینه کتا بعد شروعش رو روان دار رفته بعد بچه چی داری؟ نه اروسه بعد دخترش پول نمیخوام برش پول بعد بچه دوره هم داره؟ بچه دورش پول نه؟ یعنی همین اونی که ایداره بود شا چند وقت پیشه؟ 2 ماه پیش بود شا و خود تو دیلش او بردش بعد الان زینه کرد کل نه نه یعنی دیو در با بعد الان مطمئن شما بچیده در حالتون یه عروض شما داخل شهری با چند تا درگیر رو بین و تهمت زیایزیم الان داخل زندانه الان خواستم نه امکانش هست که شناسنامه خشه و اراش بیرون رو برم مکتوبی نه سلام نه یعنی سنگی بکنیم میکنن آزاد شکنم الان شناسنامه نمیگیم آیا یعنی چون اون زینه به زندانه یعنی که بینیش به زندان واسه نه دیگران داره مثلا زندان یعنی پس
سر تعداد شناسنامه دیگه با دعوایی نه؟ چی کنیم؟ حالا که چه هاشون باش صحبت کنیم؟ این دافت کویه یه همین سرگرمی ها حالا همین زندگی شما همینه؟ روز تو همین زندگی ها؟ بعد بچه‌ش شو اوگوز نامش نی؟ یعنی آیده پولش ها؟ بعد او دنبالش جکسی مقدمه بعد شما الان با عروس تو چه مشکلی دارید؟ چی می‌کنید؟ یعنی بسیار شکل بس کار یه اتفاقش هست ها؟ من این اتفاقی نفته دیگه حالا شعور تو چه آزادون باش صحبت کنم؟ نه حدودا مثلا یه هفته داره بعد همون بچهش در حد 2 سال 3 سالش بیام ولی یه بور راه اینا رو شناسانه فعلا نشون میدیم دارن میگو هم نشون اصرار نیست بریم تا شوهرشه یا؟ شوهرش معلوم نیست ماشکه شوهر تو توش بیمارستان یعنی میتونه کار چی کنید؟ یعنی فلز هم نیست ها؟ یعنی تمه قبر بعد تو کاری که نه میتونه شما مثل درستی بود من هدف نیست این مردم کمک کنید اگر شما کنید ما در تمام کمک شاید کنید چون روزی لرام زندانه بودی به چند خواسته رسید اگر آخر زندانه نیخه آزارش کنید یعنی آزارش نکنید یعنی این قلب دستش ناراحت بود الان اون بچه داری بچه دفع داری بچه دمایی الان یعنی میکنی که تو زفتش که میکنی بایی الان میکنی الان موقعا یه روز نظام خوبون الان عرق شاید آزادی دوباره ناصر بزن اما در خدمت میخوام بخشیم نظام موقع چند مونده توی بلا میرم عرق شاید تو مدرسه تو میرم به سه تیمون ما در خدمتی بخشیم خانم خدا حافظ سلام سلام خانم سلام سلام دین دایی عروسی رو بگوی بچه همین رو بگو اتش کنی نکنم بیو خریده بچه رو تو رو بگو این باز داخل رو باز ما بچه نیده اوگو یعنی مادر سری مادر خواهی حالا باز است آشیل جان یعنی به نظر راستی تو والا این حرفلش خیلی مشکوک چیزه نه ترسیبی آبش جوری نیستش بخوابه شیش که پیداش نکنه چه کنیم؟ سلام خیر خوبین؟ الان ولی ما رفتیم با یه خانم صحبت کردیم با شناسنامه نام والا زبانیم تو خانم بهتون گفتم خب گفتم آردم چنیه شناسنامه نیه
بچه همون بین همون خاصی مرگونه من همون بین یا نه؟ نه والا آموتی بود راسته یا حالش بد بود بردنش بیمارستان راست گفت نه حالش خوب نیست بنده خدا اینو داشت بعد کشون هم سامونه که اصلا نشون هم نداشت بعد اسیز دیگه همون زیده خونه نشون هم داد الناز ایره او بود گفتم این مردم دروغگویه بازم واقعیت چیزی حالا به نظر تو باید سکنیم نه بالا خودتون گفتم شناسام نیره اصلا نشون هم نداشت بینم راست دروغه والله ما برنیم برنیم داخل مستاقل بعد سب کن تا پدر شوهر تو حالا با این خاصی زنونم حرف زدی ها؟ یه بنده خواهی زن چنیدی بعد شاه همیره همه تو نمی اتاق زندگی کردی نه؟ منم یه اتاق اشترای زندگی تو سختی همون یه اتاق تینا دارن همه داخل ما زندگی کردن او برادر شوهر تحصیل الان داخل کوه گرده چی؟ برادر شوهر یه آدم چیه؟ یه زانیشینه نشه لامنه چی ملناز ملناز آورده داخل روستا تو از شما ایره چطور زندگی کنی؟ مثلا وضعیت گازو گاز نداریم یعنی گاز نوشته نه فقط با همه چرب سوختل خوری کنیم زندگی کنیم باشون کلا شما داخل هم یه اتاق بینیم؟ ها ما داخل هم اتاق بریم دو تا جو بیدن ما باوش دویش یه دایی اوزا بگه فلزه ها؟ ها فلزه دست پاش خوش کن بردش به بیمارستان همیش کارو نبیه شما بیمارستان اکتبان داخل کوه گرد خرجشون همه چیشون همون میره خو میداغ ایبرال میره هم میپره کار کنه بقیل از شناسنامه جوردی هستیلشیم ما خوب دید اصلا میخوام میگم برای سرا بعد ما دروغش گم مجبور با یه حرف بزنم شما داخل زندانی اون شهر مثلا بخواد آزاد تو کنه به طور نی بدم اون زم زندان باسته بچه‌ش هم اصلا نیخیم یا تا بچه‌ش هم نیخیم ما خب یه حرفی نوشته بزنیم ما از زیاد اصرار کنم متوجه بود به این حرفی نزید خیلی بزرگی هم الان بخوام یه خورده فیلمش بذارم بیننده عزیز براتو بفهمه بچه تو خواب ره ناز ماما خوب یا آدم من خوب یا باش مشکلی نیست ببینین پیمان راحت نیستیش زندگی کنیم اما اتاق چوبره نه دست رو در نکنه مزاهم تو نیکن بخدا نه من شما جای نمیشه بره میان در ساسی تو درست کنم نه هیچ جای نمیرم ولی همینم اون شهر چه قبلا بیرم یه چیزی که الان اولادش ما خیلی النازه بیم شما الان این مدتی که ما خیلی ثابت کنیم که شما مادر النازین الان ما خود اونا مادرش هستی ولی قانون اجازه نیه به الان به تو باید شناسنامه‌ش حتما بودم طبق قانون باید کار انجام بدیم الان تا این مدتی که ما بخوایم ثابت کنیم که شما مادر النازینو صبح خدای نچه حرف چیزی پشتش نبود این مدت هم داخل هم اتاق بری با الناز و باید بچه زندگی کنی الان انشالله تا بعدا لایفه چی حال توی اگه بینیم درد سر درست کنی نه بخور نه بچه درد سریم ما مادر نیم تا اجتماع ما خیلی خوشحالی بود مثلا ما وابسته الناز رو بیم مثلا میتیم الناز هم نیتیم همون دیر بود ما این مدت تیم ما زندگی کنیم خدا
پیاده بیام بلن طورش معلومه تا 3 روز آزادی پیدا کردم سری بعد اخواستم بیام نشمان رو با خود میارم بخون تینا هم آدرسمو بلنم نشما ازیتی بونه چسی گیدن داخل روستا وقت ببینین تو ازیت میگیرم منطقه قشنگیه خیلی کل قشنگ روسال جذابی داره الان روستایی هستن پایین کلومترش بله دستوانه اینو دسترسی به گاز ندارن گاز شهری